چطور بچه‌ها اومدیم ما یه ویدیو تاپ 5 دیگه در رابطه با لودینگ اسکرین ها. البته توجه کنید که لودینگ های مختلفی ما داریم و به شکل های مختلفی اینا میتونن اجرا بشن. میتونن سیملس باشن، میتونن ترینینگ بیارن توی خودشون، میتونن یه گیم دیگه بیارن. فوکسشون اصلا رو چیه؟ یه رفلکشنیه رو خود شخص ما، یه چیزی رو میخواد پرزنت کنه، تیپس اند تریکس چیه دقیقاً؟ یا حتی اگه بخوایم سراغ تاریخچه لودینگ اسکرین ها بخوایم بریم، چطور نمکو با یه قراردادی بستن یه مینی گیم جدا، اگه اشتباه نکنم اونو باید خودم بخونم، تو لود اسکرین نذاری. اگه همچین چیزی بذاری بندای میتونه از این الگوریتمی یا هر چی که هست شکایت کنه که مثلا 2015 همین قرارداد حالا برداشته میشه و میتونن این کارو بکنن. ولی خب یه تایم خیلی زیادی نمکو گند زده سر این قضیه دیگه و مثلا دیولپرها سر لودینگ اسکرین یه سری خلاقیت های دیگه ای بعد خرج میکردن. به خصوص در تلاشم فقط روی لودینگ اسکرین ها دست نگه دارم. دوست دارم به بایونتا مثلا اشاره کنم. آره بایونتا خیلی خوبه که تو کل بازی داری از موو و هر چیزی که هست لذت میبری، لودینگ میری، اونجا هم باز ترینینگ و اونجا هم باز از حرکات کاراکترت یا هر کاری که میتونی بکنی باز لذت میبری. یا دی ام سی اینجا توری توی لودینگ اسکرینش اگه اشتباه نکنم سیلوئت توه و یه انمی و میتونی اون رو کنترل کنی، مطمئن نیستم. یا گاداوار که چطور لودینگ رو پشت اون چیزا مخفی میکنه و تو هیچ وقت تو لودینگ نمیری، هرچند لودینگ های مخفی هست. تو بازی دیگه هم البته هست، منتها به شکل های مختلف، چه آسانسور باشه، چه پله باشه، چه بری توی محیط تنگ و باریک که از اون ورش بیای بیرون همه چی لود بشه. روش های مختلفی هست. فوکس من الان لودینگ اسکرینه. برای مثال سراغ پنجمی بخوایم بریم و از الان بهتون بگم رتبه بندی خاصی نداره اینا، اگه بعداً ببینم بیشتر بازی کنم لودینگ اسکرین دیگه جای اینا رو میگیرن یا اصلا چیزی یادم رفته بوده با اینکه تجربه کردم، بعداً جایگزین میکنم، یه ویدیو دیگه میدم، اونقدر مسئله‌ای نیست. یکی از بهترین لودینگ اسکرینی که تازگی‌ها باش درگیر بودم و دوباره واسم یادآور کرد این موضوع رو، چیزی نبود جز لودینگ اسکرین لایز آف پی. اصلا یه چیز ساده ای هست در رابطه با این لودینگ اسکرین. ببین کاری به چیزش هم ندارم یعنی کاری به تمام متنی که اون پشت نوشته و چیزی که داره نشون میده. حس میکنم یک بارم چشم من به اون توجه نمیکرد، چون اون ناو لاینگ، ببین لودینگ نه، ناو لاینگ و اون گنده شدن دماغ کاراکتر اصلی تا اینکه بازی لود بشه. You had to be there. It was peak cinema. و این همین لایز آف پی و میتونیم بریم سراغ آپشن بعدی. و حالا که این آپشن از من شنیدید در نظر داشته باشید که یک سری بحثا اصلا به کنار، فعلا حالا هدفم اینه، یعنی جدایی از بحث این که گیم ها اصلا لودینگ اسکرین نیاز دارن یا ندارن، فیک لودینگ اسکرین چیه و شاید وجودش نیازه به چی کمک میکنن یا نمیکنن. و الان مثلا میگم یه سری چیزا بود که به نظرم فام بود ولی توی یه کاتگوری دیگه قرار میگیره که نمیگم. مثلا باز اساسینز کرید نه ترینینگ نه چیزیه، حتی خیلی باحال بود. تو انگار بازی انگار لود نمیشد، انگار تاریخ داشت لود میشد، انگار اون دستگاه آنونیموس بود چی بود، انگار اون داشت اون تاریخ رو لود میکرد. نمیدونم، it was something fun about it. Sometimes I miss loading screens. They're good. حتی تو اسپایدرمن 2018 که باز گیم محبوب من نیست، دو رو که اصلا دوست داشتم، 2018 رو باز دوست داشتم، به نظرم اوکی بود. یعنی یه اسپایدرمنی بود که تو میگی ایول این نیاز بود دیگه، این یه دونه نیاز بود. لودینگ اسکرینش میره تو مترو و تو نسخه ریمستر به اون لودینگ اسکرین نیازی نداره اصلا، ولی میتونی بری تو آپشن و اون لودینگ اسکرین رو فعال کنی و هر موقع مثلا بازی لود میشه لودینگ تو بیشتر طول میکشه به خاطر اینکه اون انیمیشن مترو اینجور چیزا رو نشون میده، ولی این آپشن رو برات گذاشته و به نظرم خیلی با ارزشه و خوبه. یا توی رزیدنت اویل درها وقتی که اینا ریمیک میشن یا ریمستر میشن اصلا به اون درها نیازی ندارن ولی بازم جلوت میذارن به خاطر اینکه عملاً یارو نماد داده، انگار داستان داده. هر کدوم از این درها میتونه یه حس خاصی رو برات ایجاد کنه. جدا از اون من تموم نکردم نمیدونم، ولی فکر کنم پلیر حرفه‌ای بر اساس اون درها میفهمن که الان کجا چیکار دارن میکنن، پشت این در ممکن چی باشه، یا حتی شاید میشه گفت به خاطر اینکه در کلا حالا یه نماد خاصی داره، چه تو سینما چه تو مدیا افتاده. اینجا هم یه حالت فیر اف آنون توری داشت، یعنی اون پشت چی میتونه باشه تا در باز نشه نمیفهمی. و اگه توهم نظرم فالس مموری نباشه، حتی تو یکی از رزیدنت اویلا در که باز میشد توی لودینگ اسکرین تو رو جامپ اسکر میزد و این چیز باحالی. و حالا که من به چیزهای مختلف رندوم اضافه کردم، شات اوت تو جی تی ای لودینگ اسکرینز اور فاکینگ مای لایف، لایک چجوری باید همیشه بهترین لودینگ اسکرین ها رو بگیرم و هر موقع خانواده میاد بدترین ها رو. من اوکی بودم، من با لودینگ اسکرین هاش اوکی بودم، نگاه میکردم، حال میکردم، آرتش خوب بود. ولی چجوری کد نویسی کردی که میری رو عکس اون زنه که داره آب نمات لیستی میزنه به طرز خیلی اروتیکی، لودینگ اسکرین چرا بیشتر طول میکشه؟ لایک
یکی از لودینگ اسکرین های مورد علاقه هم که میشه گفت تا حدی کنار گذاشته شده و واقعا نمیدونم بگم چرا ناراحتم یه مقدار بابتش، لودینگ اسکرین های زمان دارک سولز یک تا بلادبورنیه. به خاطر اینکه خیلی درست و خوب اون آیتم نیم و دیسکریپشنش رو جلوت میذاشت و تو اونو میخوندی، نه تنها با یه آیتمی آشنا شدی که احتمالاً شاید بعضی موقع نداشتیش، میگی wait what او آیتم دیسکریپشن ها لور دارن، این دو خط چرا لور نوشته؟ یا دیمن سولز که کرکترها رو گذاشته جلوت و اسم اونا رو گذاشته، هیچ چیز دیگه هم نیست و هر کرکتر مثل یه تانک نه، مثل یک دیگه اینجوری ساختمونطوری انگار جلوت. لودینگ اسکرین هم هدفمند بودن ولی تو الرنینگ اینجوری نیست. باز تو سکیرو نمیدونم چرا کمتر اذیت می‌کرد، یعنی سکیرو اینجوری بوده که اوکی، ولی به خاطر اینکه دیمن سولز حالا اون جذابیت خاص خودش رو داشته، مثلا یه کرکتر پورتریت بود با اسمش و به نظرم یه پیامی هم میرسوند که حالا الان جلوتر میگم. یا دارک سولز یک تا بلادبورن، حالا سکیرو رو میگم اوکی، ولی مثلا الرینگ اینجوری بودم که یه انمی منطقه خاصی رو یه عکسی ازش نشون میده، بعد اون بغل هم گیم پلی تیپسه، یعنی خیلی سطحیه، نمیدونم، البته شاید تا یه حدی منطقیه، نمیدونم، به خاطر اینکه الدن رینگ آیتما مثلا خیلی ساده راحت تر بازی رو اسپویل میکردن تا آیتم و دیسکریپشن بلادبورن و دارک سولز، به خاطر اینکه مثلا تو میتونستی بگی اونها کریپتیک تر بود، حالا میگم قابل بحثه، یا مثلا آیتما رو میخوندی هم باز درست متوجه نمیشدی، بعد یه سری چیزا کنار هم قرار میگرفتن، ولی الدن رینگ آیتمو میخونی یهو میبینی همه چی متوجه میشی، پس شاید سر اون نیست، نمیدونم واقعا I don't know. و برگشتم گفتم مثلا هر کدوم یه مفهومی رو میرسوند، اوکی چطوری این کارو میکردم بهتون میگم. برای دیمن سولز اینطور به نظر میاد که مثلا میخواسته فوکس کنه رو کاراکترهای توی اون دنیا و روی اون دیزاین فیلسوفی دیمن سولز که ما پروتاگونیست نیستیم، ما یک عالم رندومی هستیم که حالا به هر دلیلی داریم یه سری دیمنا رو میکشیم. کاراکترهای اصلی جاهای دیگه این که تو اونا رو توی اون لودینگ اسکرین میگیری و یه پیچی داره، یه کرمی داره، اون چیزتو میبره بالا. کلمش از ذهنم پرید، مثلا میخوای بپرسی این چیه، این کیه، من این کاراکتر رو کجا میبینم، کجا باید ببینم، مهمه، کاراکتر بدیه، کاراکتر خوبیه، این کاراکتر چیه که تو لودینگ اسکرین من باید باشه. و حتی برای دوباره سوار شدن روی این چیزی که دارم میگم و تاکید این قضیه که چقدر مثلا نزدیک به اون دیزاین فیلسوفی این لودینگ اسکرینه، میشه در رابطه با نریتور بازی صحبت کرد که اسم خیلی از NPC های مهم توی بازی رو میگه به جای بازها، مثل دارک سولز 1 یا 3. دارک سولز 2 دقیقاً یادم نیست شکلی بود، ولی آره به خاطر همینه که تو لودینگ اسکرین داره کاراکتر میبینی. برای دارک سولز تریلوژی به نظرم خب مشخصه، اون میخواستش که ما بیشتر به لور گیم فکر کنیم وقتی که صبر میکنیم برای لودینگ، و واقعا میتونیم بگیم دارک سولز 1 خیلی لور مخفی داره، یعنی خب خیلی چیزاش هم مشخص نمیشه دیگه تا دارک سولز 3 بیاد و تو خیلی سخت یه سری چیزا رو توی دارک سولز 1 میفهمی حتی به نسبت 2 و 3 و خصوصا 2، با اینکه حالا دارک سولز 2 و 3 خیلی مستقیم تره، خیلی شاید راحت تر میشه اون داستانا رو پیدا کرد، بازم خوبه که هنوز مثل انسستورش دارک سولز 1. تو بلادبورن حالا یه مقدار میشه گفت بخاطر اینکه لودینگ های بلادبورن هم خیلی طولانی بود، یه جاهایی به اون دیسترکشن میرسید، یعنی یه سری چیزا اضافه کرده بودن، میمد در رابطه با اونها توضیح میداد، میخوندید، ولی خب الان بود که آقا میخواد حواست پرت کنه به یه سری چیزا فکر کنه که یاد نیاد چقدر لودینگ داره، ولی خب به محض اینکه دیگه به اهمیت نمیگه یه بار بگی خب اینو خوندم دیگه کافیه، تمام لودینگ دهن تو سرویس. ولی خب کلا دارک سولز 1 تا بلادبورن یه شکل از لودینگ اسکرین داره که خوبه، یعنی عملا فقط دیمن سولز فرق میکنه این وسط، دارک سولز 1 تا بلادبورن، سکیرو با الدر رینگ و همین آرمور کشیش یادم نیست چجوری بود سر همون اونو الان نمیدونم، ولی خب مثلا میگم یه جذابیت خیلی خاصی هست واسه اون شکل لودینگ اسکرین دیمن سولز و دارک سولز تا بلادبورن. برای سکیرو تو میتونی بگی مکانیکا بخاطر اینکه فرق میکنه، اوکی که مکانیک ها رو داری تو توضیح میدی، مخصوصا که لور اصلی خیلی ایزی تو اندرستنده، اون ساب پلات خیلی سخته مثلا بخوای بفهمی یه سری جاها، حالا به سختی یه سری گیمر دیگه هم میسازه، ولی خب منطقیه، میگم جلوترم گفتم یه حس اوکی میده که اوکی حالا سکیرو اوکی مثلا اونقدر چیز نیست، ولی لرنینگو نمیدونم حالا چرا همچین دایرکشن رفتم واسه لودینگ اسکرین. یعنی گیم یه سری مکانیک هایی داره که تو هر از گاهی توضیحش بدی اوکیه، مکانیک های شاید مخفی و جالبی که اوکی هر از گاهی اونا رو به من بگو، من میفهمم گوش میدم، چرا که نه، ولی نمیدونم حداقل باید بهش اشاره میکردم. ولی کلا آره یکی از آپشن ها مشخصا لودینگ اسکرین های فرام سافت، همه اینا رو کنار هم گذاشتن
داشتم، ولی خب بیشتر توضیح دادم که بگم حالا با لودینگ اسکرین مثلا الدن رینگ و سکیرو هم اونقدر اوکی نیستم که بگم فیوریت لودینگ اسکرین. کلا من یه حس خاصی نسبت به گیم‌های متا دارم. اگه اشتباه نکنم، حالا تعریف درستشون رو پیگیرشون نشدم، فقط اینطوری بودم که این گیمایی که میاد مثلا فایل پی سی منو برمی‌داره عوض میکنه، بعد میگه برو نگاه کن، یا مثلا خیلی از اتفاقا خارج از گیم میفته، یا اون دیوار چهارم دائما مثلا داره شکونه میشه، یه سری اتفاق میفته، چیه که متا گیم میگن مثلا که بهش. اسپک آپس من نمیگم متا گیمه، ولی کاملا نرفتمش، به زودی این فصل تمامش میکنم، احتمالاً تو 2 هفته آینده. اونقدری که بازی کردم، چون چندی بار سعی کردم سراغش برم ترایش کنم، اونقدری که سراغش رفتم، لودینگ اسکریناش اصلا اینجوری میداد که چه میداد توهین، موقع نمیفهمیدم. اینجوریام که چی مثلا اول تو فکر میکنی با پلیره، ولی کاملا با توئه، یعنی یه سریش اصلا مستقیمه، میگه که 50 تا اچیومنت داره بازی ما، اگه خواستی بگی چه حسی به خودت داشته باشی، فکر کنی یه چیزی اچیو کردی، نه که چیزی اچیو میکنی. Do you feel like a hero yet؟ یا همه اینا تقصیر توئه، اگه آدم بهتری بودی نمیومدی بازی ما رو پلی بدی، حالا نمیدونم میگه بازی ما رو پلی بدی، یا مثلا حالا بهتر بدی نمیاد اینجا. من سعی می‌کنم اتفاقا همینا رو صفحه بذارم. واقعا لودینگ اسکرین که میاد سوال از تو میپرسه، تو اصلا گیمو نمیری، اینجوری که let me question myself. یعنی واقعا چی بدل از این. و هولی شت، باورم نمیشه که من حداقل 50 تا گیم دیگه تو لیستم دارم که میخوام زودتر برم به خاطر این ویدیو و صحبت لودینگ اسکرینا. اینجوری هم که خاک بر سر چه اسپاک اپساتو نرفتی هنوز، و احتمالاً هر چه زودتر برم، چون دوربینو چون نور دقیقاً پشتش میزنه، دوربینو لنزشو نمیبینم. جالبه. حالا قبل از اینکه بریم سراغ گزینه بعد، همینجوری داشتم فکر می‌کردم حتی در ساده ترین حالتی که هینت یا تیپ میدن هم باز اوکی بود بگی نگی لودینگا، هر چند که یه سری جاهایی تو رو از ایمرژن در میاره، و میگم این یه سری جا میتونه بحث جدا بره، به خاطر اینکه الان میدونم سر استار وارز اوتلاز با استارفیلد، فنای استارفیلد که اصلا یه سری جا دیگه خیلی ترسناک شدن، ولی بحث این بود که آقا لودینگ توی اوتلاز خیلی طولانی تره تا لودینگ توی استارفیلد شاید بابت هر چیزی هی لودینگ بزنه، ولی من ترجیح میدم برم توی اون لودینگ، چون کلا 3 ثانیه طول میکشه، ولی اون اوتلاز مثلا 17 ثانیه طول میکشه بین اون ابرا رد شه و همه چی لود شه، که خب بحث ایمرژنه، تو اون 17 ثانیه مثلا مهم نیست، تو میبینی که داری بین ابرا رد میشی تا به اون حالا سیاره یا هر چی که از واردش بشی. ولی خب حالا جدای بحث احمقانه این شکلی، به نظرم لودینگ اسکرین جایی بود که اگر میگم سر تیپس و تریک و این حرفا، جایی بود که اگر این کارو میکردن تو فکر نمی‌کردی دارن هند هولدینگ میکنن، دارن کمکت میکنن که ساده ترین چیزا یا حالا یه سری چیزا ادوانس رو مثلا دارن به توضیح میدن. اینطوری بود اوکی تو خود گیم نیست که، خارج از گیم یه فضاییه که تو منطقیه، تا حدی که وقتی لودینگ اسکرین سری میگذشت یه سری جا واسه من احمقانه بود و آدم حس میکرد یه تیپی رو مثلا از دست داده که بهتر بود یه نگاهی بندازم. یعنی مثلا بعضی موقع اینجوری بودم که اوکی من که توتوریالا رو رد کردم، یا بازی توتوریالی نداشته نمیخواست هند هولدینگ کنه یا هر چی، تو لودینگ اسکرین نمیخواد یه تیپ به من بده، به نظرم یه لحظه میخونم جالب تا میام بخونم سری لودینگ اسکرین رد میشه، و اینجوریام خب اونو من کجا بخونم، مثلا جای دیگه ای نیست اونو بخونم. یه سری جاها به نظرم یعنی توی اون لول سطحی هم اوکی و کارآمد بودن، حتی با اینکه خیلی دیگه کامن و میگم سطحیه، اینکه آگه یه لودینگ اسکرین بذاری که توش 4 تا نکته بگی، یا حداقل یه بازی بود یادم نیست کدوم بود خیلی باحال از این قضیه استفاده میکرد. یعنی نکتهایی که بهتون گفت احمقانه بود، اصلا معلومه که میدونستی، ولی مثلا حالت کمدی طور بخوش میگیره، مثلا اینجوری که همیشه یاد باشه پشت دیوار قایم بشی، مثلا همیشه یاد باشه مثلا چرا بمب ها در اصل منفجر میشن، که خب به نظرم باحال بود. یادم نیست برای چی بود، اگه یادم اومد اسمشو میذارم رو صفحه، نمیدونم بعد سرچ کنم. یکی دیگه از لودینگ اسکرینایی که احمقانه است، یعنی گفتن این شاید نمیدونم اونقدر جینیس نیست، ولی میمد لودینگ اسکرین دیویل میکرای 3 بود که وقتی میزنه ناو لودینگ، اگه اشتباه نکنم خاکستر یا رنگ نداره، شما میتونید یا تیر بزنید یا مثلا خط بندازید با شمشیرتون، یعنی مثلا داری کمبو میزنی انگار، و جای مثلا شمشیر و تیر میفته رو ناو لودینگ، بعد اون لودینگ هم قرمز میشه و یه صدا میزنه، قشنگ افکت داره. نمیدونم بعد ویدیوشو پیدا کنم که بذارم براتون، اگه اصلا پیدا کنم، اگه پیدا نکنم خودم باید گیمو دانلود کنم برام اون کارو بکنم که واسهتون رکورد کنم. بعد این حالا چیش میگم مثلا جذابه که دارم اشاره میکنم، یه سری لودینگای این شکلی مثلا همین یعنی جلوتر گفتم که رو اینم سوار بشه، تیپس اند هینتس میده، ولی چیزی میده که ساده از سطحی و تو اینجا که نه نو وی شرلوک مرسی، ولی یه جوری اونو میگه که تو میگه از عمد کمدی فلان بیساره. سر این دی ام سیستم لودینگش یه حس اونجوری میداد، یعنی تو خود دانته انگار یا
خود کاراکتر تو کلا اون شکل و هیومری که بازی داره انگار صبر و حوصله نداری، حتی رو ناولودینگ هم داری کمبو میزنی و میخوای با اونم استایلیش برخورد کنی. میگم چی میگم؟ بر همین میگم حس کنم اون یه پتانسیل بیشتری داشت، حتی شاید به خاطر این چیزی که دارم میگم و اون ویژنی که مثلا تو میتونی بگیری، نه اینکه حتما ویژنی که داشته DMC 3 سر لودینگش، مثلا شاید از اون همون ترینینگ مود بایونتا در اومده یا لودینگ DMC نینجا توری که میگم اونو مطمئن نیستم، ولی فکر کنم اونم اینجوری بود که وقتی میره تو لودینگ میتونی مثلا کمبو اینا بزنی. و در نهایت آخرین لودینگ اسکرینی که میمونه برای من جذاب بود، من کلا نیر اتوماتا رو 20 ساعت بازی کردم، تمام نکردم. خیلی بازی هست که تمام نکردم و اصلا دوست ندارم بهش اشاره کنم، چون من بدم میاد یه چیزی دراپ کنم و خودم آدمی میدونم که اصلا چیزی دراپ نمیتونه بکنه، ولی بعضی جاها حالا به خاطر شرایطی که تحت کنترل من نبوده یا هر چی پیش اومده که من مثلا بازی رو دراپ کردم و یهو سراغش نرفتم، کامل از ذهنم پریده، یا زندگیم توی مسیر قرار گرفته که اصلا یادم رفته فلان گیمو دارم میرم، درگیر چیز دیگه ای شدم یا اون گیمر نتونستم تحمل کنم هر چی. من بین نیر ریپلیکنت و اتوماتا هی داشتم جابجا میشدم. یه چیزی که توی ریپلیکنت چش منو گرفت لودینگ اسکریناش بود، خیلی به نظر من قشنگ بود، یعنی دوست داشتنی بود و جای اشاره داره اینجا. و چون گزینه آخره از الان بگم شما لودینگ اسکرین مد نظرتون چیه بستگی داره، شاید من اون بازی رو نکردم یا الان رفتم ولی یادم نیست که بهش اشاره نمیکنم، مثلا همین الان دارم به یه سری بازی‌ها فکر میکنم اینجوری هم که نمیدونم لودینگ اسکرینش رو درست یادم نمیاد. مثلا من سر این تاپ 5 لودینگ اسکرینز چند تا اسم همینطوری یادداشت کردم، یه دقیقه نگاه کنم. اولیش مثلا پرسونا بود، من اینجوریام که من پرسونا رو رفتم ولی همین الانم لودینگ اسکرینش یادم نمیاد. آن چیزی که سرچ کردم اینجوریام لودینگ اسکرینش موقع این بود، یعنی باحال خوبه تیک یور تایم فلان، ولی این بود. بعد اینجوری بودم که اوکی بیخیال، کلا هر چی نوشته بودم بیخیال شدم، گفتم مثلا این چیزایی که من درست یادم نمیاد یا اون چیزایی که مثلا خفن تره یا هر چیه اونا رو بذارم. شما هم کامنت کنید که مثلا کدوم لودینگ اسکرینا تو ذهنتون مونده، کدومو به نظرتون باحال بوده. نیازی نیست حتما خودتون رو مثلا محدود کنید و لودینگ اسکرینایی انتخاب کنید که مثلا آقا ترینینگ نیست، لودینگ مخفی نیست. شاید تو بگی آقا من لودینگای لاستافاز یکو دوست دارم. کدوم لودینگا؟ آها اونایی که تپینگ سینه، یعنی مثلا این مثلث تونتون بزن تا خیلی زوری اون چیزا رو بکشه بالا، اون محیط پشت لود بشه. یا گاداوار که دیگه اون برای منم فوق العاده است، ولی چون میگم اونها یک کاتگوری دیگه است. من میخوام یه ویدیو مجزا درست کنم. اگه دوست داشتید خودتون مثلا محدود کنید و توی این دسته‌بندی با این فاکتورایی که من گفتم یه سری لودینگ اسکرین بگید، به نظرم خیلی بهتر میشه. که مثلا اوکی میدونم آره یه سری گیم‌ها بودن مینی گیم داشته قبل لودینگ، یه سری گیم‌ها بوده ترینینگ داشته، یه بخشی از گیمش بوده، هزار تا چیز هست که بشه. ولی این لودینگ اسکرین به خصوصی که دارم میگم به نظرم مثلا اول روش دست گذاشتن حتی با ارزش‌تر بود، خفن‌تر بود، یونیک‌تر بودن، شاید مثلا بیشتر بشه بهشون توجه کرد، بشه و دلتنگشون شد. هرچی همین اینو گفتم زودتر بگم که کسی اگه آخرش مثلا دید آخرشو پیچوند از الان یادش باشه که کامنت تو یه چیزی که مثلا خیلی قشنگه و راجب اون شاید مثلا یه ویدیو مجزا درست کنم، مثلا تاپ 5 ژورنال کاراکترها تو ویدیو گیم. یه چیزی که داره اینجا و توی لودینگ اسکرین میاد واسه نیر ریپلیکن و یه جورایی انگار داره چیت میزنه، یه بد تعریف کردم. توی اکثر گیم آر پی جی یا حالا یه میمی هست، یه قضیه هست که آقا تا وقتی تو داستان رو جلو نبری دنیا از بین نمیره، یا هیچ کسی به اون بمب هستی که اونور خورده اهمیتی نمیده، چون زمان واسش متوقف شده. تو باید اون کوستر رو برداری که یهو همه بترسن این حرفا. ولی مثلا من یه چیزی که بهش توجه می‌کردم تو بعضی گیم‌ها این شکلی بود و خیلی خوشم میاد این بود که اگه من حتی پلات اصلی رو جلو نمیبردم و دنیا رو میچرخیدم، اون ژورنالم مثلا کاراکترم یه نقاشی کشیده بود، مثلا به یه چیزی اشاره کرده بود، چیزهای اصلی شاید اون شکلی جلو نمیرفتن و به نظر همه چی تکراری بود یا وایساده بود، ولی واقعا یه همچین چیزی نبود. یعنی تو اون ژورناله که مثلا هنوز رو به جلوه کاینا همه چیزا، یه 4 تا اتفاق افتاده هنوز مثلا اونو ثبت بشه. و توی نیر ریپلیکنت وقتی تو ادونچر داری میکنی اون دنیایی که جلوت قرار گرفته، لودینگ اسکرینا به تو اون کتابه یا اون حالت ژورنال رو به تو نشون میدن. و حتی یه چیز قشنگی هم که داره، اصلا ژورنال تو نیستش، خواهرته و واکنشای اونو داری میخونی و خیلی دیتیل ریزیا ولی خیلی حس قشنگی داره. یعنی تو میدونی داری میری دنیای خودت ادونچر میکنی، وقتی یه خواهری داری این مثلا یه سری یادداشت برات میذاره، روی لودینگ اسکرین داری اون یادداشتا رو میخونی که یه سری جاها در رابطه با اون روزمرگی خودشه، یک سری جاها هم در رابطه با توی و واکنشش به کارهایی که تو میکنی و اون چیزایی که میبینه متوجه میشه. و حالا نمیدونم این چقدر عمیق‌تر بشه، چقدر ناراحت کننde‌تر بشه، چقدر کریتیو تر بشه، به خاطر اینکه اونم تمام نکردم. ولی ببینید چقدر خوب بود که من
تو ذهنم مونده و میخواستم هر جوری شده بهش اشاره کنم. این حرفا چیز دیگه نمیمونه، نمیخوام ویدیو رو پیچیده‌تر و طولانی‌تر و اینجور حرفا بکنم. یه حالا 4 تا سوتی این ور اونور، 4 تا اشتباهی من اونور اوکیه. میگم این ویدیو هدفش اینه که فان باشه، شما بتونید خیلی راحت باشین ترک کنید و شما بتونید 4 تا چیز بگید. بررسی و آنالیز این دیتیل نباشه که حس کنید خب من نمیتونم چیزی بگم، چی بگم مثلا تو همه چی گفتی، چیزی برای من نموند که بگم. با خیال راحت کامنت کنید. کاتگوری های این شکلی واسه تاپ 5 همین لودینگ اسکرین باشه، هر چی باشه. یعنی مثلا تاپ 5 اسب سواری تو ویدیو گیم ها اوکیه. من چیزی پیدا کنم شاید بعضی موقع به 5 تا نرسه ولی سعی میکنم بازم ویدیو کنم. آقا 2 تا از بهترین اسب سواری که من دیدم یاد نه واقعا خب 5 تا میگی این 4 تا تاپ 5 چه نه واقعا خیلی بده، ولی خب اون یه دونه که تاپه حالا اونو بهش رتبه بندی طوری میگه این خیلی خفن. هرچند من هدفم اینه که این ویدیو فاز رتبه بندی و تاپ 5 نداشته باشه، حتما هر چیزی که خوبه رو بهشون اشاره کنم و ترجیح همینه. میگم اگر یه چیزی 5 تا نبود من نمیام 3 تاشو پر کنم، میگم آقا تاپ 2 تموم شده رفت، چون چیزی که خوب نیست و آقا آپشن دیگه نیست که نیست، من نمیام اونجا بذارم. اون اونقدی خوب نیستش که بخواد بین بهترین اون چیزی که من دوست داشتم باشه. همین دیگه، من ببینم استراحت کنم. نمیدونم تو یه روز فکر کنم 3-4 تا ویدیو رکورد کردم دیگه، دارم منفجر میشم. دمتون گرم که این ویدیو رو تماشا کردین. حرفات، حالا نظر، انتقاد، پیشنهاد، هر چی کامنت کنید و شب و روزگار خوش.